فصل سوم. شاید بگویید که ما به خودستایی پرداخته ایم. آیا ما مثل دیگران از طرف شما و یا برای شما به سفارشنامه ها محتاجیم؟ بهترین سفارشنامه ما شما هستید که در دلهای ما نوشته شده تا تمام مردم آن را بخوانند و بفهمند. شما نامه سرگشاده ای هستید که مسیح آن را نوشته و توسط ما به دیگران رسانیده است. این نامه با مرکب و بر روی تخت سنگ نوشته نشده، بلکه نامه ای است که روح خدای زنده بر قلب‌های انسانی نوشته است. ما فقط به علت اطمینانی که به خدا داریم به وسیله مسیح چنین ادعایی می‌کنیم. در خود لیاقتی نمی‌بینیم که بگوییم ما صلاحیت انجام چنین کاری را داشته‌ایم. خیر، بلکه لیاقت ما از جانب خداست. او ما را لایق گردانید که خدمتگزار پیمان جدید باشیم و این پیمان یک سند کتبی نیست، بلکه از روح خداست. زیرا شریعت نوشته شده انسان را به مرگ می کشاند، اما روح خدا حیات می بخشد. اگر دوران شریعت که بر سنگ حک شده بود و به مرگ می انجامید با چنان شکوهی شروع شد که قوم اسرائیل به علت نوری که در صورت موسی می درخشید نتوانستند به چهره اون نگاه کنند، هرچند که آن نور به تدریج ناپدید می شد، پس دوره ظهور روح القدس چقدر با شکوه تر خواهد بود؟ و اگر دورانی که شریعت مردم را محکوم می ساخت با چنان شکوهی همراه بود، پس دوره‌ای که مردم تبرئه می‌شوند باید چقدر شکوه و جلال بیشتری داشته باشد. در واقع می‌توان گفت که دوران پرشکوه اول تمام جلوه و جلال خود را در برابر شکوه و جلال بیشتر دوران دوم از دست داده است. و اگر آنچه که به تدریج ناپدید می‌گشت دارای چنین شکوه و جلالی بود، پس آنچه دائمی هست باید دارای چه شکوه بیشتری باشد. چون چنین امیدی داریم با شهامت سخن میگوییم. ما مثل موسی نیستیم که نقابی بر صورت خیش گذاشت تا قوم اسرائیل پایان آن شکوه زودگذر را نبینند. ذهنهای آنها کند شده و تا به امروز در موقع خواندن عهد عتیق این نقاب باقی مانده است و برداشته نمی شود، زیرا فقط به وسیله مسیح برداشته خواهد شد. آری، تا به امروز هر وقت آنها تورات موسی را می خوانند، آن نقاب ذهنشان را می پوشاند، اما به محض اینکه کسی به خداوند روی آورد آن نقاب برداشته می شود. و در اینجا مقصود کلمه خداوند روح القدس است و هر جا روح خداوند باشد در آنجا آزادی است. و همه ما در حالی که با صورت‌های بی‌نقاب مانند آینه جلال خداوند را منعکس می‌کنیم، به تدریج در جلالی روزافزون به شکل او مبدل می‌شویم و این کار خداوند یعنی روح القدس است.